مؤمن در نزد پروردگار قدری بلندی دارد. بار پیغمبری خدا میگوید نزد کعبه آمدند، کعبه‌ای که ما و شما 3000 و 4000 دلار میتیم زیارت میرویم، چه مکانی مقدسی هست. آمدن و گفتند ما اطیبک و اطیب ریحک و ما اعظمک و اعظم حرمتک. ای خانه کعبه گفت چی خوشبو هستی و چی پاکیزه هستی. ای خانه کعبه گفت چی بزرگ هستی و چی احترام بلند داری. والذی نفسی بیدی. یکی بسوی خانه کعبه حبیبی خدا چی گفتن؟ قسم بر آن خدایی که جان محمد در دست اوست، حرمت المؤمن عند الله اعظم منک. یک حرمت مردک مسلمانی که بیچاره هیچی ندارد، فقط نمازخوان است، قسم به خدا گفت در نزد پروردگار از تو در کعبه حرمت یک مسلمان بلند است. در نزد پروردگار یک مسلمانی که بیچاره فقط نماز میخواند، چیزی ندارد، فقط مسلمانی بر خداست، مؤمن است. حبیب خدا گفتن از خانه کعبه از تو دیده احترام انامین مؤمن در نزد پروردگار بلند است. مؤمن در نزد خدا قدر دارد، قیمت دارد.